ایسلند آرومترین کشور دنیاست. بر اساس شاخص صلح جهانی سال 2025 به خاطر آمار پایین جرم و جنایت و آرامشی که داره، رتبه اول رو توی کل دنیا به خودش اختصاص داده و کیس جنایی امروز در همین کشور اتفاق میافته. اما تنها دلیلی که کل دنیا از شنیدن اخبار این جنایت شاک شدن، آروم بودن این کشور نبود، بلکه سطحی از وحشیگری بود که هیچ کس توقع نداشت توی این لوکیشن آروم اتفاق بیفته. بیایید با هم برگردیم به عقب، یعنی سال 2010. خوش اومدید به یک اپیزود جنایی دیگه. من ریتا هستم و توی این چنل میریم سراغ کیس های جنایی. اگر این محتوا رو دوست دارید یادتون باشه که چنل رو سابسکرایب کنید. 15 آگوست سال 2010 شهر رایکوویچ. یه زن 23 ساله به اسم هیلدر قراره با چیزی روبرو بشه که تا آخر عمرش دست از سرش بر نمیداره. اما بیایید بریم به شب قبل. شب پرماجرایی بود. فردا صبحش اون راهی خونه نامزدش میشه. این دو نفر خیلی به هم نزدیک بودن و توی محله هم همه اینا رو میشناختن. کلید میندازه میره داخل و اولین چیزی که باهاش روبرو میشه سکوت عجیب داخل خونه بود. خونه‌ای که باید یک نشونه‌ای از زندگی توش می بود، اما الان به شدت ساکته. چند قدم میره جلو و نگاهش میفته به بالای پله ها و همون لحظه چیزی که میبینه تصویریه که متاسفانه تا آخر عمر قراره جلوی چشماش بمونه. هانس اورهلگسن یا هانس که 37 سالش بود روی زمین افتاده بود نزدیک جایی که انگار بعد از حمله سعی کرده بود خودش رو از اتاق خواب به سمت خروجی برسونه. بدنش برهنه بود، همه جا پر خون بود و زخم‌هایی که روی بدنش بود نشون میدادن که این فقط یک حمله ناگهانی و چند ثانیه‌ای نبوده. 19 تا ضربه چاقو و بریدگی روی بدنش دیده میشد که باعث شده بود یک حمومی از خون کف خونه را بیفته. هیلدر حس کرد با دیدن این صحنه فلج شده. برای چند ثانیه نمیتونست قبول کنه که چشماش دارن درست میبینن. بعد وحشت میکنه، تماس میگیره، درخواست کمک میکنه، اما فهمیده بود که دیگه خیلی دیر شده و کاری از دست هیچ کس بر نمیاد. مامورای اورژانس میرسن و برای مامورای اورژانس اولش سخت بود که جزئیات رو بفهمن، اما همشون توی یک موضوع هم عقیده بودن با هم. اونم این که این وحشیانه ترین کرایم سینی بود که تا حالا باهاش روبرو شده بودن. اما بیایید باز هم کمی برگردیم به عقب. اصلا چطوری کار به اینجا کشید؟ شب قبل همه چیز خیلی عادی شروع شده بود. هانس رفت دنبال هیلدر با هم برن به یک جشن خانوادگی. حدود ساعت 2 صبح هانس هیلدر رو میرسونه مرکز شهر تا بتونه دوستای دیگه‌اش رو ببینه و به شب نشینیش ادامه بده. اما خود هانس نمیخواست بهشون جوین شه، میخواست بره خونه و فقط بگیره بخوابه. برای همین با ماشین برگشت خونه، در حالی که هیلدر همونجا مونده بود، با دوستاش بود. میرن بارگردی، میرن به جاهای مختلف سر میزنن، از جمله کافه معروف آمستردام. از بقیه دوستاشون خدافظی میکنن. هیلدر میمونه با یکی از دوستاش، اما درست همینجا همه چیز یک مقدار عجیب میشه. هیلدر دیگه چیزی یادش نمیاد تا موقعی که ساعت 11 صبح شده چشماش رو باز میکنه و میبینه که تو خونه خودشون نیست و توی یک جای غریبه بیدار شده. وقتی که دور و برش رو خوب نگاه میکنه متوجه میشه که اوکی، اینجا خونه یکی از دوستای قدیمیمه، یه دوستی که از دوران بچگی با هم دوست بودیم و اتفاقا دیشبم با همون دوستش بود. اما اصلا یادش نمیومد که چطوری از اونجا سر در آورده. اون 100% مطمئن بود که دیشب فقط 2 تا پیک مشروب خورده و از اینایی هم نبود که با 2 تا پیک مشروب کاملا بیهوش شه. در واقع فکر میکنم هیچ کس با 2 تا پیک مشروب اینجوری از حال نمیره، اما خب هیلدر از اینایی بودش که باید خیلی مشروب میخورد که اینجوری دیگه بیهوش و هیچی از شب قبل یادش نباشه. برای همین یهو استرس گرفت، شک کرد که نکنه توی اون بار یه کسی بهش دارویی چیزی داده و وقتی این فکر اومد تو سرش، فکر این که اگر به من دارو داده باشن من بیهوش شده باشم و چه اتفاقهایی تا الان برای من افتاده باشه، یه ترس خیلی زیادی اومد سراغش. اصلا دلش نمیخواست به این فکر پر و بال بده، از اون طرف هم نمیتونست از ذهنش بیرونش کنه. هیلدر با عصبانیت دوستش رو صدا زد، بهش گفتش که داستان چیه؟ چرا به جای اینکه منو ببری خونه خودم گذاشتی اینجا خونه خودت؟ و دوستش جا میخوره از این لحنی که هیلدر داشته. از این مدل عصبانیت شدن هیلدر شاک میشه و بهش میگه که چون هر دومون مست بودیم و من ترجیح دادم توی مستی کمتر رانندگی کنیم و خب خونه من نزدیکتر بود.
نمیخواستم مسیر طولانی رو برم. به جای اینکه ببرمت خونه خودت و هانس، آوردمت خونه خودم. الانم که چیزی نشده. تو انقدر دیشب مست بودی که حتی از پله ها نمیتونستی بیای بالا و من زیر بغلتو گرفتم و کمکت کردم که بیای بالا. همش تلو تلو میخوردی و نزدیک بود که بخوری زمین. و هیلدر با شنیدن این حرفها بیشتر وحشت میکنه. میدونید چرا؟ چون این فکر میاد تو سرش که اوکی الان هانس با خودش چه فکری میکنه. من شبا نرفتم خونه خودمون و خونه یکی از دوستان موندم، اونم دوست پسرم. ممکنه هانس فکرای بد بکنه. از ترس اینکه نکنه هانس از دستش خیلی عصبانیه یا حتی نگرانه، شروع میکنه به هانس زنگ زدن. اما هانس جواب نمیده. دوباره میگیره، اما تمام تماس‌ها بی پاسخ میمونه. و الان هیلدر فقط به یه چیز داشت فکر میکرد. اونم این که هانس انقدر از دستش عصبانی و شاکیه که حتی دلش نمیخواد تماس‌های هیلدر رو جواب بده. برای همین چاره‌ای نداشت که هر چی سریعتر بره خونه. با همون دوستش میره. دوستش بهش پیشنهاد میده که بذار منم بیام داخل تا بهت کمک کنم. اگر سوء تفاهم احتمالی بینتون اتفاق افتاده، بیام برای هانس توضیح بدم و برطرفش کنیم و اوضاع رو آروم کنم. اما هیلدر بهش میگه که نه، وضعیت به اندازه کافی بد هست. اگر که هانس منو با تو ببینه ممکنه اوضاع از اینم بدتر شه. لطفاً همینجا وایسا، خودم حلش میکنم. و همینجا بود که وقتی وارد خونه شد، حتی توی بدترین کابوس‌هاش هم نمیدید که قراره با چنین صحنه‌ای مواجه بشه. قراره ببینه نامزد عزیزش نه تنها زنده نیست، بلکه توی حمومی از خون افتاده، یک عالمه ضربه چاقو خورده، به طرز وحشیانه‌ای به قتل رسیده و به معنای واقعی سلاخی شده. شواهد پزشکی قانونی نشون میداد که به هانس توی خواب حمله شده. بدن بیجونش توی راهرویی که به اتاق خوابش میرسید افتاده بود. همونطوری که اشاره کردیم 19 تا ضربه چاقو و بریدگی داشت که بیشترشون روی گردن، کمر، صورت، بازوها و دستاش بودن. وقتی 19 تا ضربه چاقو روی این قسمت‌هایی از بدن وجود داره، به خصوص دستا، به ما چیو میگه تو پرونده‌های جنایی؟ بله، اینا زخم‌های دفاعی هن. و این زخم‌های دفاعی داستان شخصی رو روایت میکنه که زیر ضربات مهاجم داشت جونش رو از دست میداد. خواب بود، احتمالاً توی خواب بهش حمله شده. با تمام توانش تلاش کرده که برای زنده موندنش بجنگه، اما موفق نشده. تعداد زخم‌ها، میزان عمیق بودنشون و حمله وحشیانه‌ای که به هانس اتفاق افتاده بود داشت یک نفرت و کینه خیلی زیادی رو به پلیس‌ها نشون میداد. هر آن کس که به هانس حمله کرده به شدت از این آدم متنفر بوده. توی خونه هم هیچ نشونه‌ای از بریکین وجود نداشت. قفل‌ها شکسته نشده بود، اما یکی از درهای خونه باز بود بدون اینکه قفلش شکسته شده باشه. حالا مشخص نیست، احتمالاً در باز بوده، مجرم همینجوری از در اومده تو، یا موقعی که قتل اتفاق افتاده یک کس دیگه خونه بوده و مثلا در رو برای مجرم باز کرده. با پخش شدن این خبر کل ایسلند توی شاک فرو رفتن، چون ببینید اونجا جایی نبود که مردمش هر روز با خبر قتل و جنایت از خواب بیدار بشن. این کشور برای خیلی ها نماد امنیت، آرامش و زندگی آروم بود، جایی که قتلای خشن اونقدر کم اتفاق میافتادن که هر کیسی میتونست تا مدت ها ذهن مردم رو درگیر کنه و توی ذهنشون بمونه. اما خب این یکی داستان جزو وحشتناک ترین ها بود. یه مرد 37 ساله داخل خونه خودش، جایی که باید امن‌ترین نقطه زندگیش می بود، با 19 تا ضربه و بریدگی کشته شده. برای مردم این فقط خبر یک مرگ یا قتل نبود، یک حس ترسناکی بود که یهو به همه یادآوری کرد حتی توی امن‌ترین کشورهای دنیا هم خطر میتونه خیلی نزدیکتر از چیزی باشه که فکرشو میکنیم. بیشتر از 40 تا پلیس آفیسر روی این کیس شروع کردن به کار کردن و همه رسانه‌های بزرگ شروع کردن به کاور کردن این ماجرا که خب قرار بوده که از جنجالی ترین کیس های تاریخ ایسلند باشه. و یک سوال مدام بین همه تکرار میشد: کار کی میتونست باشه؟ پلیس شروع کرد به زیر و رو کردن گذشته هانس تا بفهمن که هانس اصلا چه آدمی بوده، کی بوده. و خیلی زود متوجه شدن که خیلی ها هانس رو میشناختن، هم به خاطر خانواده‌اش، هم به خاطر کارش، هم به خاطر همون تصویری که خودش از خودش پیش بقیه ساخته بود. هانس یک مرد خیلی موفق بود. مدیر عامل یک شرکت شیرینی پزی معروف بود که اون شرکت مال پدرش بود و چند تا برانچ مختلف KFC هم داشتن. و نظر مردم این بود که همه میگفتن خیلی آدم محبوبی بود. هیچ کس حرف بدی راجبش نزده بود به پلیس. بیشتر آدم‌ها اونو یک مرد خوشقلب توصیف می‌کردن که همیشه آماده کمک به دوستاش بود، اونم از هر قشر و طبقه‌ای. اما کارآگاه‌ها می‌دونستن هیچ آدمی توی دنیا نیست که 100% محبوب باشه و دشمن نداشته باشه. حتی بهترین آدم‌ها هم افرادی رو دور بر خودشون دارن که ممکنه ازشون متنفر باشن. برای همین بیشتر سرچ کردن، بیشتر تحقیق کردن، عمیق‌تر شدن
و فهمیدن که بله، همه آدم‌های دور و بر هانس اونقدر هم که به نظر می‌رسید آدم‌های خیلی سالمی نبودن. اولین مظنون خیلی زود پیدا شد. یک طلبکار که میگفتن هانس ازش میترسیده. البته این آقا کارش زنده کردن پول بود و خودش مالک اصلی پول نبود. همون به قولی شرخر خودمون. و من باید یک چیزو بهتون توضیح بدم. توی یک کشور کوچیکی مثل ایسلند، طلبکار بودن و دریافت طلب فقط یک کار تجاری نیست، بلکه تبدیل میشه به یک چیز خیلی خیلی شخصی. یعنی چی؟ ببینید توی کشورهای بزرگ و پرجمعیت وقتی که یک نفر میخواد بره و یک بدهی رو وصول کنه، معمولاً یک پروسه اداری پیش رو داره و بدون دراماست. یعنی مثلا یک شرکت غریبه زنگ میزنه و پول میخواد و اصلا اون شخص رو هم نمیشناسه. میدونید یه کار بیزنسیه که باید انجام بشه. اما توی کشوری مثل ایسلند که جمعیت خیلی کمی داره و یه جورایی همو میشناسن توی شهرها و محله ها، این موضوع فرق میکنه. کامیونیتیشون گرمتره، همه با هم یه بدبستونی دارن، فامیلن، دوستن، یه جورایی از طریق یه چیزی، حالا اقوام، کار، هر چی، به هم کانکتن و خب این کامیونیتی کوچیک شرایط رو متفاوت تر میکنه. وقتی کسی تو همچین جایی بدهکار میشه، قضیه دیگه فقط یک تراکنش مالی ساده نیست، پای آبرو، اعتبار و روابط فامیلی و دوستی میاد وسط. حتی خیلی وقتا شخصی که میخواد به عنوان واسطه پول رو از شخص دیگه‌ای بگیره، ممکنه دوست یا آشنای اون آدم باشه. برای همین درگیری ها خیلی احساسی تر، خشن تر و شخصی تر میشن. از حالت بیزینس ساده خارج میشن، حالتی که انگار طرف با اون یکی خصومت شخصی پیدا میکنه. پای کینه میاد وسط، حرف و حدیث های قدیمی میاد وسط. و این مظنون هم معروف بود به این که بدجوری آدم خشن و پرخاشگریه. خب مظنون خیلی قوی میتونست باشه. برای پلیس هم خیلی منطقی به نظر میرسید، چون بحث اصلی ترین چیز وسط بود، اصلی ترین چیزی که بین آدم ها جدایی، اختلاف و یا جنایت را میندازه. موضوع ترس و بدهکاری بود و ظاهر پرونده این مدلی بودش که میتونست به خاطر یک اختلاف مالی و یا انتقام گیری یک قتل اتفاق افتاده باشه و این آدم هانس رو کشته به این دلایل. اما خب این مظنون خیلی زود کنار گذاشته شد. ما اطلاعات دقیقی نداریم که اسم این مظنون چی بود، دقیقاً کی بود و به چه دلایلی پلیس این آدم رو گذاشت کنار. اینا رو نگفتن. اما در این حد میدونیم که پلیس خیلی واضح گفت که این مظنون ارتباطی با این قتل نداره و خب قطعاً مدارک و شواهد اونقدری قوی بوده که پلیس این مظنون رو گذاشته کنار. بعدش یک مظنون و اسم دیگه‌ای میاد وسط پرونده. مردی که هانس سر یک قرارداد کاری بین‌المللی و یک اختلاف مالی بزرگ باهاش درگیری شدیدی پیدا کرده بود اخیراً. اما این مظنون هم گذاشته میشه کنار. ولی به پلیس ها یک نشونه خوب میده. پلیس ها میفهمن که هانس با لیتوانی هم در ارتباط بوده. در واقع تازه از اونجا برگشته بود. و اگر بخوام خیلی ساده تر بگم، هانس یه جورایی پایگاه دومش لیتوانی بوده و پیوندهای کاری و شخصی اونجا داشته. پس پلیس به خودش شک میکنه که نکنه پای آدمهای اونجا یا کارتل ها یا حتی شریکای لیتوانیاییش وسط باشه. حالا وقتی میگیم که هانس اونجا خیلی رفت و آمد میکرد، یعنی چی؟ یعنی لیدرلی هانس یک بچه داشت اونجا، یک رابطه قبلی داشت، از اون رابطه بچه دار شده بودن و خب هر از گاهی سر میزد تا بچهش رو ببینه توی لیتوانی. حتی تو همین خط زمانی یک خبری پخش میشه که یکی از شریکای کاریش توی لیتوانی رو دستگیر میکنن به خاطر اینکه توی موضوع مواد مخدر دست داشته. خب الان همه چیز داره هی آشفته تر میشه، چون هر کدوم از این سرنخ‌ها میتونه به قتل هانس ربط داشته باشه. از اینجا بعد پرونده یه مدلی شده بود که خیلی بزرگتر از چیزی که قرار بود در ابتدا باشه به نظر می رسید. دیگه الان فقط بحث یک چاقو کشی الکی یا تصادفی نبود. به نظر می رسید که هانس توی یک ماجرای خیلی خطرناکتر مثل کارتل های مواد مخدر گیر افتاده باشه. حالا به خاطر قوانین خیلی سفت و سختی که در مورد حریم خصوصی وجود داره، حریم خصوصی که رسانه ها باید رعایت کنن توی ایسلند، معمولا نمیتونن بیان و خیلی جزئیات بدن، خیلی همه چیز رو منتشر کنن و این کار باعث میشه که اخبار و شایعات و چرت و پرت خیلی داغ بشه و زیاد شه. ببینید توی این کشور وقتی یک پرونده جنایی در جریانه و هنوز حل نشده و هنوز کسی دستگیر نشده، پلیس و خبرنگارها به هیچ وجه حق ندارن جزئیات وحشتناک کرایم سین، اسم مظنونی و یا حتی اویدنس رو منتشر کنن تا زمانی که یک نفر به صورت رسمی توی دادگاه متهم بشه. این کار هم دو تا دلیل داره، دو تا دلیل اصلی که اتفاقا خیلی هم منطقیه. اولیش اینه که روند تحقیقات پلیس خراب نشه و مجرم اصلی با خوندن اخبار نتونه مدارک رو از بین ببره یا حالتی بشه که یک قدم از پلیس جلوتر بیفته. دلیل دومم حفظ حریم شخصی قربانی و خانواده قربانیه، به خاطر اینکه با
پخش شدن این جزئیات ممکنه ناراحت بشن، دوباره آسیب روانی ببینن. برای همین پلیس یه جورایی روی پرونده سرپوش خبری میذاره که بهش میگن میدیا بلک اوت، برای اینکه بتونن اوضاع رو تحت کنترل نگه دارن. اما این محدودیت ها باعث میشه که خبرنگارها فقط بتونن یه سری چیزای کلی رو به مردم بگن و بقیه ماجرا میفته دست گاسیپ، شایعات، حرفهای درگوشی که آدم‌ها پیش هم دیگه میزنن و از این شخص به اون شخص رد و بدل میشه. مردم سعی میکنن خودشون همه چیز رو به هم دیگه وصل کنن به خاطر اینکه به کلوزری نیاز دارن، بفهمن در واقع چه اتفاقی افتاده و خب خیلی وقتا این خوب نیست. از اون طرف هم چون پلیس هیچ خبر مهمی رو بیرون نمیده، خیلی اوقات رسانه ها برای اینکه تیترهاشون فروش بره، کارشون عقب نیفته، بازدید و مخاطبهاشون رو از دست ندن، شروع میکنن به تئوری بافی. یعنی مثلا میگن که مطمئن نیستیم یا این فکت نیست، ولی میان یه سری تئوری رو مطرح میکنن. نمیان بگن قاتل کی بوده، توی کرایم سین چیا پیدا شده، چون اجازه ندارن و براشون دردسر میشه و خب اطلاعاتی هم ندارن چون پلیس بهشون نگفته. اما شروع میکنن به نوشتن داستانها و حدس و گمانهای عجیب و غریب. توی این کیس هم همین اتفاق افتاد. خیلی ها شروع کردن گفتن اینکه نکنه پای مافیا وسطه، نکنه هانس تو کار مواد مخدر بوده، نکنه پای کارتل مواد وسط بوده، نکنه هانس اون شهرت و معروفیتی که داشته به خاطر بیزنس خانوادگیشون نبوده و به خاطر همین توزیع مواد مخدر بوده. و متاسفانه این شایعات حد و مرزم نداشت، چون روی هوا حرف میزدن دیگه، هر چیزی رو به هم ربط میدادن و این در حالی بود که خانواده هانس عزادار بودن، نامزدش عزادار بود، یک عزیزی رو از دست داده بودن و مردم هم همینطوری داشتن شایعه پراکنی میکردن. اما پشت پرده پلیسا توی سکوت داشتن کار خودشون رو جلو میبردن، اصلا کاری به این شایعات نداشتن. به معنای واقعی خیلی سخت داشتن روی این کیس شبانه روز کار میکردن، میرن سراغ تمام اطلاعات گوشی و کامپیوتر هانس، همه رو زیر و رو میکنن، تلاش میکنن که بتونن قطعات پازل رو کنار هم بچینن تا هر چه سریعتر به قاتل یا قاتلی نزدیک بشن. مجدد برمیگردن به کرایم سین، یک بار دیگه همه چیز رو بررسی میکنن و این بار یه چیز مهم پیدا میکنن تو کرایم سین. یه رد کفش خونی درست کنار تخت هانس وجود داشت که توی بررسی های اول ندیده بودن. این رد کفش یک رد کفش ساده نبود. در واقع این مدرک برای پلیس حکم طلا رو داشت، چون بهشون کمک میکرد جای قاتل رو توی اتاق مشخص کنن. یکی از کاراگاه‌ها بعدها میگه این مهمترین رد کفشی بود که تا اون زمان توی تجربه کاریمون از یک کرایم سین برداشته بودیم. حالا داستان از چه قرار بود؟ گفتیم توی بار اولی که کرایم سین رو بررسی کردن، این رد کفش رو پیدا نکردن و پزشکی قانونی و پلیس ها این مدلی ان که معمولا دنبال چیزهایی میگردن که چشم معمولی نمیتونه ببینتش. برای همین بار دوم وقتی داشتن همه جا رو بررسی میکردن، از لومینال استفاده کردن. لومینال رو قطعا همتون میشناسید، میدونید اگر فن پرونده های جنایی باشید، یک ماده‌ایه که وقتی به یه جایی روی زمین هر جای دیگه میزنن، ردهای پنهان خون رو نشون میده، به رنگ آبی میشه، رنگش عوض میشه و این ردهای خون مهم نیست که چقدر تلاش شده باشه که پاک شده باشن. اگر از لومینال استفاده کنن، این ردها رو میتونن پیدا کنن. البته بعضی از موادها هستن که اگر استفاده شه حتی با لومینال هم نمیشه پیداش کرد، ولی حالا ما تو این کیس کار نداریم بهش. اینجوری بود که توی بررسی های دوم این رد کفش رو پیدا میکنن و یه چیز دیگر رو میفهمن، اونم این که یک نفر که به احتمال زیاد همون شخص قاتل بوده، سعی کرده بود مدارک رو از بین ببره، خون رو پاک کرده بود، اما خب نمیدونست که با لومینال پلیس میتونه دوباره رد خون رو ببینه. پس این چیو میگه؟ میگه شخص قاتل خیلی تازه کار نبوده، حداقل انقدری مجهز رفته که میدونسته باید رد خون و کفش و اینجور چیزاشو پاک کنه. عکس این رد کفش رو برای متخصصهای اروپایی فرستادن و جواب از آلمان اومد. گفتن الگوی کفش متعلق به یک مدل کتونی آدیداسه. جالب اینجاست که فقط تعداد خیلی کمی از این مدل توی کل ایسلند فروخته میشد و این یه دونه هم همینجا تو همون منطقه خریداری شده بود. پلیس این تئوری رو مطرح کرد که کسی که این جنایت رو انجام داده خونه هانس و نقشه اتاق خوابش رو کامل میشناخته. شاید حتی قبلا اونجا رفته بوده یا بارها اونجا رفته بوده. پس الان مسیر ذهنی تحقیقات عوض شده. اوایل تحقیقات پلیس هنوز نمیدونه
نمیدونست با چه نوع قاتلی طرفه. فقط چند تا چیز میدونستن. هانس توی خواب مورد حمله قرار گرفته، روی دستاش آثار دفاعی وجود داره، قتل با چاقوی تیز انجام شده، ورود اجباری واضحی هم دیده نشده، یعنی در شکسته نشده بود دیگه، شیشه‌ای هم خورد نشده بود. حتی پلیس این موضوع رو اعلام کرده بود که احتمالاً قتل اتفاقی نبوده و قاتل مخصوصاً توی یک زمان مشخصی وارد خونه شده. اما انگیزه رو نمیدونستن، چون نمیدونن قاتل کیه. قاتل هر کسی میتونست باشه. انگیزه قتل پول بود، دشمنی بود، دشمنی کاری، طلبکاری مالی، یک ارتباط خارجی خارج از کشور یا کسی از دایره نزدیکاش. برای همین قبل از کشف این رد پا، دایره سرچ و مظنون‌هاشون خیلی وسیع‌تر و بازتر بود. پلیس از تمام آدم‌های مختلف بازجویی می‌کرد، حتی چندین نفر رو بازداشت کردن، نگه داشتن به امید اینکه شاید به این پرونده ربط داشته باشن. اما حالا تحقیقات پلیس عوض شده، زاویه دید پلیس تنگ‌تر شده، دایره سرچش رو میتونه کوچیک‌تر کنه. چون این رد کفش نمیگه که آره یه نفر اومده داخل خونه، داره میگه یک نفری، یعنی شخص قاتل، انقدر شناخت داشته از مقتول که وقتی وارد خونش شده یه راست رفته توی اتاق خواب هانس، میدونسته که اتاق خوابش کجاست و چجوری نباید وقت رو تلف کنه. یک شخص رندم که همینجوری وارد خونه شده باشه یا اصلا هانس رو بشناسه اما خونش رو نشناسه، با خونش آشنایی نداشته باشه، نمیتونه انقدر سریع و با اعتماد به نفس وارد اتاق شه. این آدم انقدر از خونه هانس شناخت داشته که بدون هیچ سر و صدایی تونسته وارد اتاق خواب بشه، بدون اینکه هانس رو بیدار کنه. الان پلیس از هر کسی میتونسته قاتل هانس باشه رسیده به سمت اینکه کسایی که به زندگی هانس نزدیکن و وصلن احتمالاً قاتلش بودن. پس همونطوری که حدس میزنیم رفتن سراغ نزدیکترین آدم‌های توی زندگی هانس. دونه دونه تایملاین ها رو چک کردن، اینکه هر کس توی اون زمان کجا بوده، چی کار داشته میکرده. حتی خونه‌های اطراف هانس رو مورد بازجویی قرار دادن. توی زندگی شخصی آدم‌های دور و برش خیلی بیشتر زوم شدن، تحقیق کردن و درست همینجا بود که به یک ویدیوی یوتیوب رسیدن. محتوایی که توی یوتیوب دیدن واقعا عجیب بود، اما نه محتوای یک ویدیوی خشن یا صحنه‌های جنایت، نه مثل خیلی از محتوایی که ما تو کیس‌های قبلی باهاش روبرو شدیم، بهشون برخوردیم. یک کسی یک جنایتی کرده و بعد اون ویدیو یا عکس‌ها رو میره تو سوشال میدیا پخش میکنه. نه، این ویدیو اینجوری نبود. این ویدیو در واقع یک اعتراف عاشقانه عمومی بود که توی یوتیوب آپلود شده بود و زمان آپلودش هم تازگیان نبود و اون زمانی که آپلود شده بود احتمال خیلی زیاد برای بیننده ها یک ویدیوی یک کوچولو عجیب ولی معمولی به نظر می رسید. اما الان که پلیس داشتن این ویدیو رو میدیدن نمیتونستن به چشم یک ویدیوی معمولی بهش نگاه کنن. و یادتون باشه ما داریم راجع به سال 2010 صحبت میکنیم، زمانی که تازه 5 سال بود یوتیوب راه افتاده بود، اونقدر معروف نبود، اونقدر یوزر نداشت و اینکه یک نفر بیاد جلوی دوربین بشینه و از ابسشنش آنلاین صحبت کنه و این موضوع رو ثبت کنه و بعدش دست به همچین جنایت وحشتناکی بزنه، اون زمان برای مردم واقعا غیر قابل تصور بود. نمیدونم چجوری منظورم میتونم بهتون برسونم. الان توی سالهای الانی که ما هستیم اگر یک نفر یک ویدیوی مربوط به ابسشنش بذاره توی مثلا اکانت یوتیوبش و بعد یک جنایتی رو انجام بده، خب برای ما عجیبه ولی نه اونقدر. به هر حال زیاد اینجور کیس ها رو دیدیم، اما اون زمان برای مردم واقعا تازه بود. این ویدیو بیشتر از 1 سال پیش آپلود شده بود، بیشتر از 1 سال قبل از اینکه هانس به قتل برسه و این در حالی بود که توی اون خط زمانی که این ویدیو آپلود شده هانس و هیلدر با هم زندگی بسیار خوبی داشتن و موضوع ناراحت کننده تر این بود که هر دوی این آدم ها شخصی که چنین ویدیویی رو آپلود کرده رو خیلی خوب میشناختن. اونی که این ویدیو رو آپلود کرده بود اسمش گانر بود، دوست دوران کودکی هیلدر، همون دوستی که اون شب هیلدر رو رسونده بود خونه، همون دوستی که هیلدر تو خونش از خواب بیدار شده بود در حالی که هیچ ایده‌ای نداشت چجوری از اینجا سر در آوردم. و دقیقاً گانر توی این ویدیو چی گفته بود؟ من به خاطر قوانین کاپی رایت نمیتونم ویدیو رو براتون بذارم، اما خب براتون تعریف میکنم. تو ویدیو میگه که سلام، این ویدیو برای هیلدره.
گفتنش برام خیلی سخته چون به شدت آدم خجالتی هستم، اما هیلدر دختریه که من هر آخر هفته باهاش میرم بیرون. تقریبا تمام آخر هفته ها باهاش بیرونم و بدون شک اون خاص‌ترین انسانیه که تا حالا دیدم. خب تا اینجا این ویدیو خیلی ویدیوی شیرینی به نظر میرسه. یک نفری داره راجع به دوستش و ارتباط عمیق دوستیشون آنلاین صحبت میکنه. اما از اینجا به بعدش من فقط با نزدیک بودن به اون بی نهایت خوشحال میشم. همین برای من کافیه. و این ویدیو برای توئه، چون فکر میکنم عاشقت شدم. میدونم احتمالاً برات خیلی سخت خواهد بود. به نظر میرسه که تو گذشته با مردها مشکلاتی داشتی. بعد حرفش اینجا عوض میشه، یه مدلی میشه، وارد فاز شوالیه سفید میشه، شوالیه‌ای که میخواد بیاد و این زن رو نجات بده. تنها کسی که میتونه مشکلات هیلدر رو ببینه و درک کنه و اون مشکلات رو حل کنه. با یه لحن شخصی تر میگه میدونم داری سعی میکنی با یه وضعیت خیلی ناخوشایند با یکی از اکسات کنار بیای. میدونم دوست نداری در موردش حرف بزنی، اما میخوام بهت بگم که من اینجام و من همیشه هواتو دارم. مشکل همه این حرفا میدونید چیه؟ اینه که توی این خط زمانی هیلدر و هانس بسیار رابطه خوب و سالمی با هم دیگه دارن. هانس اکس هیلدر نیست. این دو نفر لیدرلی با هم نامزد کردن، برنامه‌های ازدواجشون رو دارن هماهنگ میکنن و خیلی هم با هم خوشحالن. اما گانر این فانتزی رو توی ذهنش داشت که هیلدر نیاز داره نجات داده بشه از دست هانس و تنها کسی که میتونه این کار رو بکنه گانره و بس. آخر ویدیوش هم اینجوری تموم میکنه که جاستین کیس فقط بهتون بگم من سوبرم و تمام حرفایی هم که دارم میزنم در هوشیاری دارم میزنم و هیلدر من عاشقتم. اینا رو برای این داشت میزد که یه نفر نیاد بگه اوکی مست بوده یه ویدیویی رکورد کرده. اگر خیلی واضح‌تر به این ویدیو بخوایم نگاه کنیم، یک اعتراف عاشقانه شیرین رو نشنیدیم، بلکه یک رد فلگ خیلی بزرگ از حس مالکیت بود. اولش خیلی از آدما توی اینترنت از گانر حمایت کردن و فکر میکردن این فقط یک شیرینکاری عجیب اما بی خطره. اما همون موقع هیلدر واقعیت ماجرا رو دید و خیلی ناراحت شد و خیلی عصبانی شد و خیلی واضح بهش گفت که ببین رابطه‌ای که من توش هستم یک رابطه کاملا شاده با هانس و من هیچ حس متقابلی به تو ندارم. تو در حد دوستی برای من و نه بیشتر از این. و اینقدر ناراحت میشه که برای یک مدتی کلا حرف زدن رو با گانر قطع میکنه، تا اینکه بعد از چند وقت گانر انقدر عذرخواهی میکنه که دوباره این دو نفر مثل دوتا دوست شروع میکنن به بیرون رفتن و هنگینگ اوت. چیزی که هیلدر نمیدونست این بود که وسواس فکری گانر تموم نشده بود، بلکه فقط مخفیش کرده بود. اما بیایید یک مقدار از گانر بیشتر براتون بگم. گانر متولد 15 مارچ 1987 بود. اون یک ترامای وحشتناک رو وقتی بچه بود تجربه کرده بود، چیزی که توی زندگی آینده‌اش هم خیلی تاثیر گذاشته بود. وقتی فقط 9 سالش بود، پدرش با شلیک گلوله به زندگی خودش پایان میده. اما جلوی چشم گانری که 9 سالشه و بقیه اعضای خانواده، و این خیلی حرکت بیرحمانه‌ایه. من میخوام یک پرانتز باز کنم و یک چیز مهمی رو بگم. مرگ خودخواسته تاپیکیه که خیلی جای صحبت داره. توی بعضی از کشورها هم مرگ خودخواسته رو قانونی کردن. اما هر چیزی راه و روش خودش رو داره. اگر یک نفر اونقدر از زندگی خسته شده یا به هر دلیلی تصمیم داره که جون خودش رو بگیره، باید این کار رو با کمترین تبعات انجام بده. به خاطر اینکه اون که میره، اطرافیانشان که میمونن و داغون میشن. و حالا پدر گانر در حالی که بچهش 9 سالشه و بقیه بچه‌هاش هستن و همسرش هست، جلوی اونها جون خودش رو میگیره. این ضربه روانی بزرگ باعث شد که گانر بیشتر عمرش منزوی باشه. نتونه درست توی جامعه قدم برداره، روابط اجتماعی بالایی داشته باشه، با آدم‌ها خیلی صمیمی شه. توی ارتباط برقرار کردن با آدم‌ها خیلی به مشکل خورد. و این رو هم باید بگم که گانر و پدرش خیلی با هم صمیمی بودن. پدرش یکی از بزرگترین الگوهای زندگیش بود. خب این ضربه روانی بسیار براش عمیق بود و جوری شد که جلوی رشد احساسی و فکریش رو توی یک مرحله‌ای گرفت. گانر انگار توی یک مرحله‌ای از زندگیش، توی مرحله کودکی و آسیب پذیری گیر کرد و موند. حتی گانر توی یک دنیای خیلی خیالی زندگی می‌کرد، دنیایی که هنوز پدرش زنده بود و قرار بود پیشش برگرده. من خیلی راجع به این بخش تحقیق کردم و متوجه نشدم که
حرفی که دیگران زدن از این بخش یعنی چی؟ یعنی مثلا گانر حرفهایی میزد یا رفتاری میکرد که نشون میداد امید داره پدرش برگرده. نمیدونیم، اما خب احتمالاً همینطور بود دیگه. احتمالاً توی صحبتاش جوری حرف میزد که پدرش میخواد یه روز برگرده، امید داشت که پدرش رو میخواد ببینه. ما جزئیات رو به خاطر حفظ حریم شخصی نمیدونیم، اما گانر هرگز نتونسته بود مرگ پدرش رو قبول کنه. این انزوای گانر همینطوری ادامه داشت تا توی مدرسه با هیلدر آشنا میشه. توی دوران مدرسه یه مدت با هم دوست بودن، بعد دوباره از هم فاصله میگیرن و توی آینده مجدد به همدیگه نزدیکتر میشن. شروع میکنن با هم بیشتر معاشرت کردن و تو همون خط زمانی بود که ابسشنش شروع میشه. ولی تو این خط زمانی که دوباره با هم دوست شده بودن، هیلدر با هانس آشنا شده بود و رابطه خیلی خوبی داشتن و حالشون با هم دیگه خیلی خوب بود. به همه رسمی رابطهشون رو اعلام کرده بودن، برنامه عروسی چیده بودن، اما خب گانر به هیچ عنوان نمیخواست این واقعیت رو بپذیره که بابا این دو نفر حالشون با هم دیگه خوبه. روز 25 مارس سال 2009 یعنی بیشتر از 1 سال قبل از قتلی که قراره اتفاق بیفته، گانر یک چنل یوتیوب میسازه، ویدیوی اعترافش رو ضبط میکنه، آپلود میکنه. باورش این بود که خب الان دیگه با این ویدیو هیلدر میاد میبینه و قند تو دلش آب میشه و 100% میاد میپره تو بغل من. تو ذهن خودش، تو ذهن مریض خودش فکر میکرد که خیلی حرکت رمانتیکی داره میزنه، خیلی خفنه. یعنی واقعا فکر میکرد که الان هیلدر این ویدیو رو ببینه انقدر تحت تاثیر قرار میگیره که همون لحظه هانس رو ول میکنه و میدوه میاد پیش گانر. اما هیلدر با دیدن این ویدیو عصبانی شد، ناراحت شد، دست رد زد به سینش و تمام توهمات گانر از بین رفت دیگه. این توهمات جاشون رو دادن به کینه و حسادت، یک حسادت بسیار عمیقی توی ذهنش. اون شروع کرد به مرور کردن این انتقام تو ذهن خودش که باید هانس رو از سر راه بردارم. اگر هانس نباشه هیلدر میاد سراغ من، برای من میشه. و نه به خاطر اینکه از هانس بدش میومد، بلکه برای اینکه هیلدر رو آزاد کنه، هیلدر رو به عشق واقعیش که تو خیال خودش بوده برسونه. حالا دوباره برگردیم به تحقیقات پلیس. پلیس الان گانر رو مظنون اصلی میدونه، میارنش برای بازجویی و حکم هم داشتن که ماشین و خونه و لوازمش رو بگردن و وقتی ماشینش رو میگردن یه سری ردها و چیزای لکه‌های قرمز توی صندوق عقبش پیدا میکنن. اما گانر از همون ابتدا هر گونه دخالتی توی این قتل رو رد میکنه. با این وجود رفتارش برای کاراگاه‌ها خیلی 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 عجیب بود. مثلا یکی از عجیب ترین چیزهاش رو میخوام بهتون بگم. وقتی که کاراگاه‌ها از اتاق رفتن بیرون، از یکی از نگهبان‌ها میدونید چه سوالی پرسید؟ میگه که ببین تو میدونی پلیس چه مدارکی بر علیه من داره؟ خب این سوال توی دنیای ترو کرایم یک رد فلگ بسیار بسیار بزرگه، یک رد فلگیه که از کره ما هم دیده میشه. ببینید وقتی یک آدم بیگناهی رو برای بازجویی میبرن، اونم چی؟ بازجویی مربوط به قتل یکی از صمیمی‌ترین دوست‌هاش، چون گفتم گانر با هر دوی اینها دوست بود و صمیمی بود. شخص مظنون بیگناه منظورمه، توی شاکه، توی غمه، همش گیجه، میپرسه که کاری کی بوده، چطوری اون شخص کشته شده، چرا منو آوردید اینجا، چه چیزایی بیشتری از این موضوع فهمیدید، من کاری نکردم، چطور میتونم کمک کنم که قاتل رو پیدا کنیم. گرفتید پوینتمو؟ یعنی تمرکزش روی قربانیه و پیدا کردن قاتل. اما گانر اصلا هیچ حس ناراحتی یا غمی برای هانس نشون نمیداد و به محض اینکه کارگاه‌ها پاشونو از اتاق گذاشتن بیرون، پیش خودش وقتی که احساس کرد فضا یه ذره غیر رسمی تر شده، به جای اینکه بگه پیدا کردید کسی که دوست من رو کشته، از نگهبانا پرسید چه مدرکی علیه من دارید؟ این سوال توی روانشناسی جنایی یعنی اینکه اون طرف یک چیزی برای قایم کردن داره. یک آدم بیگناه اصلا به این فکر نمیکنه که چه مدارکی کسی بر علیهش داره، چون مدرکی ندارن، چون کاری نکرده که کسی بخواد مدرکی بر علیهش داشته باشه یا نداشته باشه. اما کسی که مجرمه مدام توی استرس اینکه نکنه سوتی دادم، نکنه یه رد پا خودم به جا گذاشتم و میخواد بفهمه پلیس چقدر از ماجرا رو میدونه، چقدر باید دروغ بگه، حرفاش رو بتونه بر اساس این موضوع تنظیم کنه. به علاوه اینکه همه میگفتن خیلی رفتارش بی احساس بود.
مگه میشه دوست شما اینجوری به قتل رسیده باشه، بعد شما رفته باشی توی ایستگاه پلیس و اینقدر بی احساس باشی؟ هیچ غم و غصه‌ای برای این اتفاق نشون نمیداد و ما داریم راجع به یک قتل فجیع صحبت میکنیم دیگه. این رو هم در نظر داشته باشیم. مثلا راجع به اینکه یه نفر تو جوانی سکته کرده صحبت نمیکنیم. اینا با هم دوست بودن، همو میشناختن، تو خونه هم رفت و آمد داشتن و گانر همچنان انقدر بی احساس بود. پلیس برای 24 ساعت بازداشتش کرد، اما به خاطر کمبود اویدنس مجبور شدن که آزادش کنن. اما یک چیز مهم اتفاق افتاد. اون رد کفشو یادتونه؟ درست مثل یه ورژن دارک از داستان سیندرلا، قاتل هم از خودش یک اثر کفش به جا گذاشته بود دیگه. پلیس توی ماشین گانر یک جفت کفش پیدا میکنه. کفشایی که به ظاهر تمیز و معمولی بودن، اما وقتی اون رد کفش خونی رو با کفشی که موقع دستگیری از گانر گرفته بودن مقایسه کردن، دیدن که این دوتا کفش کاملا با هم تطابق دارن. کفشا با چشم غیر مسلح بسیار تمیز و معمولی به نظر میرسید، اما به محض اینکه به کف کفشا لومینال زدن، رنگشون عوض شد. این یعنی تایید این که گانر پاش رو توی خون گذاشته بوده و بعدش کفشش رو تمیز کرده، خون رو پاک کرده. حالا الان با مدارک محکم‌تر میتونستن برن سراغش و مجدد دستگیرش کنن و توی دستگیری دومش موضوع کفش و رد کفش و کف کفش و همه این اویدنس ها رو بهش میگن و وقتی اینا رو واسش رو میکنن، گانر بالاخره اعتراف میکنه. اما چیزایی که اعتراف میکنه قراره خیلی آزاردهنده تر از صحنه قتل باشه. گانر میگه که واقعیت من جا خوردم، چجوری انقدر زود منو پیدا کردید، انقدر زود منو دستگیر کردید. من ماها بود داشتم نقشه این قتل رو میکشیدم. میدونید از کی؟ دقیقاً از همون زمانی که اون ویدیو رو توی یوتیوب آپلود کرده بود. پیش خودش فکر میکرد خیلی مراقب بوده. برنامه‌های جنایی زیاد میدید، سریال‌های جنایی زیاد میدید، ازشون نوت برمی‌داشت، فکر می‌کرد خیلی چیزا از این برنامه‌ها یاد گرفته. تمام دلیلی هم که این برنامه‌های جنایی رو میدید واسه این بود که چیزای مختلف یاد بگیره که چطور گیر نیفته وقتی می‌خواد یک جنایتی رو انجام بده. و در ادامه توی بازجویی اعتراف می‌کنه به اون ابسشن شدیدی که با هیلدر داشته. میگه آره من واقعاً عاشق هیلدرم. هیلدر قرار بود با من باشه، نه با هانس. و اینو خیلی با اطمینان میگفت. خب مشخصه دیگه، این عشق نیست، یک عشق سالم حداقل نیست. این فقط یک ابسشن و حس مالکیته که درون گانر بود و خیلی وقتا این دوتا موضوع با هم متاسفانه در روابط قاطی میشه. یک نقشه خیلی گسترده و خفنم پیش خودش کشیده بود. گانر رفته بود دستکش، چاقو، کلاه نقابدار، همه اینا رو دزدیده بود از یه جا یا از یه کسی، یعنی حتی نرفته بود بخره، به خاطر اینکه نمیخواست رد خرید از خودش به جا بذاره. بعد همه اینا رو توی صندوق عقب ماشینش نگه می‌داشت به امید روزی که میخواد قتل رو انجام بده. حتی با کیسه زباله برای کفشش کاور درست کرده بود. این ایده رو هم از یکی از سریال‌های جنایی که دیده بود برداشته بود. پس با این حساب چجوری رد پاش جا مونده بود روی زمین و پلیس تونسته بود بالاخره بهش برسه؟ دلیلش اینه که این آقای مسترمایند موقعی که داشته راه میرفته، کیسه های کف کفشش پاره شده و اثر به جا گذاشته. اما گانر دقیقاً چجوری این جنایت رو انجام داد؟ حوالی نیمه شب ماشینش رو دم سوپرمارکت پارک میکنه، در حالی که چاقو تو دستش بود. تو محل شروع میکنه به قدم زدن، شروع میکنه به فکر کردن به کاری که میخواست انجام بده و میگه که این اولین بارش نبود که قصد داشته هانس رو بکشه. گانر اعتراف میکنه که خیلی وقت بود به کشتن هانس فکر میکرده، اما هر بار جلوی خودش رو گرفته بود. ولی هر باری که جلوی خودش رو میگرفت، نقشش رو دقیق‌تر و مرتب‌تر میکرد. میگه اون شبم دوباره بیخیال شدم، به جای اینکه کار رو تمام کنم رفتم مرکز شهر، رفتم نوشیدنی بخورم. اما بخش مریض و تویستد پارت همینجاست. زنگ میزنه به هیلدر رو اون شب میبینه و دوباره همه چیز توی سرش زنده میشه. اون ابسشنش دوباره بیدار میشه. میگه مشغول نوشیدن شدیم. هیچ وقت اعتراف نمیکنه که به هیلدر دارو داده و میگه که هیلدر فقط خیلی مست بود و من تونستم ببرمش خونه. اما اگر یادتون باشه هیلدر گفته بود که من امکان نداره با 2 تا پیک مست شده باشم. هیلدر حس کرده بود یکی بهش دارو داده و الان که قضیه رو میدونست شک نداشت که گانر بهش دارو داده. anyways میگه بعدش که رسیدیم خونه با خودم فکر کردم که این یک فرصت بی‌نقصه و انگار سرنوشت داره برای من چنین چیزی رو رقم میزنه. سرنوشت میخواد که هانس بمیره. ما نمیدونیم واقعاً به هیلدر مواد بیهوشی داده بوده یا نه، اما
اما آدمی که برای ماه‌ها همه چیز رو داشته برنامه ریزی میکرد برای کل این قتل، نه یه بار نه دو بار بلکه بارها و بارها برنامه ریخته بوده، اصلاً چیز بعیدی نیست که برای بیهوش کردن هیلدر هم یک برنامه‌ای تو ذهنش تدارک داده باشه. پس اگر این کارو کرده، بازم میگم ما مطمئن نیستیم، این فقط یک حدسه. اما اگر این کارو کرده باشه، چرا توی موقع بازداشت شدنش داره به پلیس ها دروغ میگه؟ یعنی این آدم لیدرلی داره میگه که آره من هانس رو کشتم، من اینقدر برنامه ریزی کرده بودم، من از هانس بدم میومد، هیلدر برای من بود، بلا بلا بلا، اما داره این بخش رو دروغ میگه به خاطر اینکه به احتمال خیلی زیاد گانر داشت مینیمایزیشن میکرد. یعنی چی؟ ببینید گانر تو ذهن مریض خودش از خودش یک قهرمان ساخته بود، قهرمانی که داره هیلدر رو از دست یک آدم اشتباه نجات میده. اون قتل رو یک جنایت نمیدید، یک اقدام ضروری و عاشقانه میدید. اما دارو دادن به زنی که ادعا میکنه عاشقش بوده یک تصویر قهرمانانه رو میتونه کامل خراب کنه دیگه و ازش یک آدم حقیر و ترسو میسازه. به علاوه قاتل‌ها معمولاً فقط و فقط به چیزهایی اعتراف میکنن که براش مدارک غیر قابل انکار وجود داره، مثل همون رد کفش خونی که پلیس پیدا کرده بود. اما تا جایی که بتونن بخش‌هایی از داستان رو که پلیس هنوز نفهمیده یا براش مدارک خیلی محکمی نداره تغییر میدن که غرورشون یا فانتزی هاشون کمتر به مشکل بخوره و خراب شه. متاسفانه هیلدر هم نرفته بود آزمایش خونی چیزی بده که بفهمن آیا واقعا اون شب مسموم شده بود یا نه. پس هیچ مدرکی برای این موضوع وجود نداره و همه اینا حدس و گمانه. اما من خیلی بهش مشکوکم. احساس میکنم کاملا بهش یه چیزی داده که این زن بیهوش شده و گانر من خیلی بهت شک دارم. anyways مجدد برگردیم به همون شبی که قتل رو انجام داده بود. کل اون شب نمیتونست به چیزی که ماها براش برنامه ریخته، بارها اومده انجام بده و پشیمون شده فکر نکنه. پیش خودش داره دو تا چهار تا کرد، دید خب همه چیز که تو ماشین آماده است و متاسفانه مثل دکستر یک کیل کیت داشت توی ماشینش و اینجوری بود که آره الان پرفکت تایم برای این قتل. ماشین رو روشن میکنه، میره سمت خونه هانس در حالی که هیلدر توی خونش از هوش رفته. دستکشاشو دستش میکنه، کلاه پوستی سرش میکنه، یک پالتوی بزرگ میپوشه. این کارا رو میکنه که یه ذره حداقل اگر همسایه داره میبینتش در همسایه کسی شاهد نتونن هویتش رو خیلی مشخص کنن. چاقو رو دستش میگیره، قدم‌ها رو با همون چاقویی که توی دستش بود برمیداره. میدونست که در خونه بازه. باز اینجا باید یک پرانتزی باز کنیم. مشخص نیست که از کلیدهای هیلدر استفاده کرده بوده بعد دوباره کلیدها رو گذاشته پیش هیلدر یا واقعا در خونه باز بوده و یک راست وارد اتاق خواب میشه، همون جایی که هانس خیلی آروم و راحت تو تختش خوابیده بود، بیخبر از همه جا. میگه که من قبل از اینکه با چاقو به هانس حمله کنم چند لحظه بالای سرش وایساده بودم و خیره شده بودم بهش، داشتم همینجوری نگاش میکردم. اون خیلی آروم خوابیده بود، داشت نفس میکشید و من تمام مدت منتظر بودم که یک نفر بیاد و جلوی من رو بگیره، هر کسی، حتی خدا. اما هیچ کس نیومد جلوی من رو بگیره و من مطمئن شدم که تقدیر و سرنوشت همینه، این اتفاقیه که باید بیفته. به هانس حمله میکنه، بارها و بارها به سینه، کمر و دستهای هانس چاقو میزنه تا جایی که تیغه چاقو قلب، ریه ها و کلیه هانس رو کامل پاره کرده بود. و بعدش جاست این کیس با وجود اینکه میبینه هانس دیگه تکون نمیخوره و احتمال خیلی زیاد مرده، باز هم چند تا ضربه دیگه چاقو میزنه که خیالش کاملا راحت شه. بعد از این حمله وحشیانه از خونه میزنه بیرون، پالتو، دستکش ها و کاور کفششو در میاره، همه چیزو با چاقو میذاره توی کیسه پلاستیکی، میندازه توی یک رودخونه‌ای که اونجا بود. بعدش هم رانندگی میکنه میره سمت خونه خودش، همون جایی که هیلدر همچنان توی یک خواب عمیق فرو رفته. و حالا میرسیم به یکی از چندشاورترین بخش‌های این کیس. میگه وقتی که رسیدم خونه و هیلدر رو دیدم که اونقدر قشنگ و چندش هم میشه تعریف کنم ولی با بگم اونقدر قشنگ و معصومانه روی مبل خوابیده، دلا شدم و لبهاش رو بوس کردم. من تمام اون کارها رو برای هیلدر انجام داده بودم و هیلدر قرار بود مال من بشه. من به اون لحظه‌ای که همیشه منتظرش بودم رسیده بودم. هیلدر الان برای خودم بود. و میدونید این خیلی بیمارگونه است. این چیزو، این موضوع رو متاسفانه توی خیلی از آدم‌ها میشه دید، خیلی از مردها. اینکه زن رو به چشم یک شیء میبینن، مال من شو، مال منی، برای من باشی. بابا شات حالا آدم به هم میخوره. برید یه دونه توی بخرید، برید یه دونه تدی بر بخرید، چه میدونم ماشین بخرید. زنها انسانن، اوکی؟ قرار نیست بشن مال شماها. هیچ انسانی
مال هیچ انسان دیگه ای نیست، مال شما تو شورتت عزیزم. من زبونم مو در آوردن قدیم موضوع رو تو کیسا گفتم و اینقدر داریم میبینیم و اینقدر داریم بررسی میکنیم و الان میدونم یه سری‌ها میخوان بیان پیشاپیش بگن آره مردا خیلی وقتا ابسشن دارن ولی زنا هم هستن. آره زنا هم هستن، اما وقتی 90% بالای 90% از جنایت ها رو مردها دارن انجام میدن، گوگلیت. من هم راجع به اکثریت صحبت میکنم. این حرف من رو مارک کنید. هر زمان که این موضوع برعکس شه و زنها بیشتر جرم ها رو انجام بدن، من خودم میام این رفتار زنها رو نقد میکنم. فعلا چیزی که ما داریم میبینیم اینه که اکثرا مردها در دنیا. عصر روز بعد وقتی خبر پیدا شدن جسد هانس همه جا پخش شد، واکنش گانر باز هم به طرز عجیبی بی‌تفاوت بود. درسته که بعضی وقتا قاتل‌ها بعد از قتلی که انجام میدن و خبر رو میشنون همین رفتار بی‌تفاوت رو نشون میدن، اما ما خیلی قاتل‌هایی رو هم بررسی کردیم که یه مقدار عواطف، احساسات، ترس، یه حسی نشون میدن. گانر جزو اونا نبود. به محل کارش ایمیل میزنه، میگه که من مریضم، بعدش میشینه توی خونه شروع میکنه ویدیو گیم کردن فقط برای اینکه حواس خودش رو پرت کنه. پلیس راجع به عواطف و احساساتی که نسبت به هانس داشت ازش میپرسه و میگه که هانس پسر خوب و نجیبی بود، من ازش بدم نمیومد، ولی یک حس حسادت خیلی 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 زیادی نسبت بهش داشتم که با هیلدر در ارتباطه و هیلدر برای اونه و قضیه رو دقیقاً همینجوری بیان کرد. خیلی واضح میگه که من از هانس متنفر نبودم، اما شدیداً و عمیقاً حس حسادت نسبت بهش داشتم و خب یک مانع بود برای من. خب الان خبر تمام این اتفاقا، خبر این موضوع که گانر مظنون اصلیه، گانر این قتل رو انجام داده، به گوش هیلدر هم رسیده و فکر میکنید که هیلدر وقتی این اعترافات رو میشنوه چه حالی میشه؟ هیلدر توی شاک کامل فرو رفت. یک فروپاشی براش اتفاق افتاد. ببینید این آدم دوست دوران ابتداییش بود و قبل از اینکه پلیس همه این چیزها رو به هیلدر بگه، وقتی از هیلدر میپرسن که نظرت راجع به گانر چیه، میدونید چه جوری گانر رو توصیف میکنه؟ میگه گانر یه پسر خیلی تنها، بیچاره اما درست کاره. و قسمت غم انگیز کل این کیس اینجاست که هانس هم در مورد ابسشن گانر نسبت به دوست دخترش میدونست و دلش براش میسوخت. یعنی میخوام بگم هیلدر اون ویدیویی که گانر آپلود کرده بود رو از هانس قایم نکرده بود. هانس هم در جریان بود، ولی به هیلدر گفته بود که ببین من خیلی دلم برای گانر میسوزه. حتی پیشنهاد داده بود که گانر باهاشون بیشتر وقت بگذرونه تا اون حس تنهایی رو نکنه، از اون احساس تنهایی بیاد بیرون. هانس همیشه با گانر مهربون بود چون دلش براش میسوخت. برای همین ببینید این قتلی که این آدم انجام داده خیانت به یک نفر نبود، بلکه خیانت به 2 نفر بود. خیانت به مهربونی این آدم‌ها بود، خیانت به اعتمادشون بود. کیس بالاخره به دادگاه کشیده شد. تمرکزار رفت سمت چی؟ بله سمت وضعیت روانی گانر. اما آخه چه جور دفاعیه‌ای وجود داشت که بتونه چنین چیزی که اتفاق افتاده رو توجیه کنه، چنین قتل وحشیانه‌ای رو؟ حالا بذار بهتون بگم. وکلای مدافع همون تراما و ضربه روانی گانر رو پیش کشیدن که شاهد پدرش جلوی چشم بقیه بوده. گفتن که این اتفاق روان اون رو کاملا در هم شکسته و اون رو بسیار آسیب پذیر و کودک صفت کرده. گفتن که گانر اصلا یک بزرگسال نرمال نبود، اون نمیتونست درست همه چیز رو استدلال کنه. از اختلال شخصیت دوگانه و یک چیزی که بهش لاف سیکنس میگن رنج میبره. ارزیابی‌های روانپزشکی براش انجام میدن و متوجه میشن که مبتلا به اسکیزوفرنیه. 1 مارس 2011 دادگاه گانر رو به خاطر جنون تبرئه کرد و به جای زندان به خاطر اون قتل وحشیانه‌ای که مرتکب شده بود و اون همه هم از قبل براش برنامه ریخته بود، حکمی که بهش دادن این بود که باید توی یک مؤسسه روانی بستری شه. خب شما عصبانید، منم عصبانیم و obviously خانواده هانس هم حسابی خشمگین شدن. اونا میگفتن که این اصلاً قابل قبول نیست که زندگی هانس رو اینجوری انقدر سریع این آدم تموم کرده و شما دارید با این حکم زندگی هانس رو بی ارزش جلوه میدید. قاتل هانس نزدیک به 1 سال، در واقع بیش از 1 سال داشته برای این قتل برنامه میریخته و الان شما حکمی بهش دادید که میتونه خیلی راحت از زیر بار مسئولیت کاری که کرده قصر در بره. دادستانی هم این شکایت رو به دیوان عالی ایسلند فرستاد تا اینکه توی 13 اکتبر 2011
بالاخره حکم قبلی لغو شد. مجدد دادگاه برگزار شد، گانر گناهکار شناخته شد و به 16 سال زندان محکوم شد. استدلال دیوان عالی اینجا خیلی کلیدی بود. اونا گفتن که درسته که گانر بیماری روانی داشته، اما همچنان روی کارهایی که میکرده کنترل داشته. ماها برنامه‌ریزی دقیق انجام داده و این نشون میده که این آدم از عواقب کارش کاملا آگاه بوده و درک میکرده که داره چه جنایتی رو انجام میده. علاوه بر این، موقع برگزاری دادگاه ها اون حس ابسشنش به هیلدر کاملا از بین رفته بود. استدلال دادگاه این بود که اگر واقعا طبق ادعای وکلاش اون مبتلا به جنون عشق و چه میدونم اینجور چیزا بود و از همچین چیزی داشت رنج میبرد، نباید اینجوری یه شب اون ابسشنش نسبت به هیلدر از بین بره. این احساسات باید دوام داشته باشن. میگن که گانر کاملا خودش رو برای این جنایت آماده کرده بود. مدت خیلی طولانی بارها و بارها نقشه این قتل رو کشیده بود. کیلکیت توی ماشینش داشت. این نشون میده که این آدم ماها قصد حذف کردن هانس رو داشته و شاید اگر فرصتش رو پیدا میکرد زودتر از این هانس رو به قتل میرسوند. و تمام این حرفها دقیقاً همون چیزهایی بودن که خانواده هانس هم بهش باور داشتن. اما داستان همینجا تموم نمیشه. دیدم یه چند وقت کیسی واسهتون نیاوردم که هرس بخورید. گفتم یه ذره یه کیسی بیارم همچین خوب هرستون بدم. جولای 2019، بله الان چند سال زدیم جلو، گانر دوباره تبدیل میشه به تیتر خبری اول روزنامه ها و کلا اخبار توی ایسلند. چرا؟ این آقا هنوز 2/3 از دوران محکومیتش رو هم نگذرونده که لطف میکنن و بهش آزادی مشروط میدن. البته آزادی مشروط تحت نظارت، ولی خب حالا مردم چطوری این موضوع رو فهمیدن؟ چون که آقای گانر خان رفته بود و یک اکانت تیندر برای خودش درست کرده بود. بله دقت کنید، توی تیندر یک قاتل محکوم دوباره برگشته به جامعه و داره توی اپلیکیشن های دیت پروفایل درست میکنه و با بقیه چت میکنه. امروزه گانر توی هاف بی هاوس زندگی میکنه، برای صلیب سرخ ایسلند کار میکنه، هیچ مصاحبه ای رو قبول نمیکنه، دوباره اکانتی توی یوتیوب درست نکرده. و راجع به هاف بی هاوس بهتون یک توضیحی بدم. البته تو پرونده های قدیمی تر گفتم، ولی خب برای دوستان جدید میگم. توی سیستم قضایی و روان درمانی هاف بی هاوس یک جور اقامتگاه انتقالی محسوب میشه. وقتی یک زندانی حبس طولانی مدتی کشیده باشه و آزادی مشروط بگیره، یهو این آدم رو پرت نمیکنن وسط اجتماع. اول میفرستنش به یک سری اقامتگاه‌های خاص تا بتونه یواش یواش با زندگی عادی و شرایط بیرون وفق پیدا کنه. تو این خونه ها افراد تحت کنترل هستن، شرایط خاصی حاکمه، مثلا نظارت دائم روشونه، رفتار و رفت و آمدهاشون کاملا زیر ذره بینه، برای ورود و خروج محدودیت زمانی دارن، یا برای اینکه مطمئن بشن طرف خطایی نمیکنه مرتب ازشون تست الکل و مواد مخدر میگیرن، یا معمولا مجبورن توی کارهای داوطلبانه، خدمات اجتماعی یا شغلهای خاص مشارکت کنن. و همین که جلسه های مشاوره و تراپی های گروهی و اینجور چیزا رو با افراد مختلف دارن تا مدام روانشون رو بسنجن و اینکه ببینن آیا این افراد الان آمادگی ورود به جامعه رو دارن یا هنوز پیدا نکردن. متاسفانه هیچ خبر جدیدی هم از هیلدر نتونستم پیدا کنم. از رسانه ها دوره، اصلا مشخص نیست که هنوز داره تو همون کشور زندگی میکنه یا نه. اما خب قطعاً یک ضربه بسیار بسیار شدیدی دیده و امیدوارم که هم هیلدر هم خانواده هانس تونسته باشن به روزهای عادی تر و زندگی نرمال تر برگردن. هر چیزی که راجع به این کیس میشد جمع آوری کنیم رو پیدا کردیم، براتون توی یک خط زمانی چیدیم. من نشستم امروز براتون کاور کردم. اما قبل از اینکه با هم خدافظی کنیم، مثل همیشه بیایید چند لحظه راجع به قربانی امروز صحبت کنیم. هانس یک مرد 37 ساله بود و دقت کنید فقط 37 سالش بود که زندگیش به اون شکل وحشتناک و غم‌انگیز متوقف شد. سنی که تازه اول پختگی و لذت بردن از دستاوردهای زندگیه. اون یک بیزنسمن موفق بود که کارش حسابی گرفته بود و میتونست یک آینده بسیار بسیار درخشان رو پیش رو داشته باشه. یک نامزدی داشت که به شدت عاشقش بود و زندگی عشقی خیلی خوبی داشت و در حال ساختن آیندهش با نامزدش هیلدر بود. یه مردی بود با قلبی بزرگ و مهربون که حتی به کسی که در نهایت اونطوری بهش خیانت کرد و جونش رو گرفت هم محبت میکرد و دلش براش میسوخت. یادش زنده و گرامی.
اگر پرونده های جنایی رو دوست دارید حتما چنل رو سابسکرایب کنید اگر که جدید هستید. حتما به ویدیوهای قبلی سر بزنید چون ما تا الان چند صد کیس جنایی کاور کردیم که هنوز نشنیدید. و بچه‌ها راجع به پرونده میدونید ویدیوی یوتیوب گانر یک اعتراف عاشقانه نبود به نظر من. یعنی فقط یک اعتراف عاشقانه نبود. بیشتر مثل یک اینترو بود از یک فیلمی که قرار نمایش داده بشه. یک اینترو درست کرده بود و اون فیلمی هم که میخواست نمایش بده همون جنایتی بود که انجام داده بود. یک رد پای دیجیتال مستقیم از یک جنایتی که میخواد اتفاق بیفته رو از خودش به جا گذاشته توی یوتیوب. اما خب واقعیت کی میتونه با دیدن یه همچین ویدیویی با خودش به این فکر برسه که حدس بزنه که اوکی ممکنه این آدم چند سال دیگه بره و یک نفری رو بکشه. چون تو بیانس مخصوصا این روزها ما ویدیوهای عجیب غریب زیاد میبینیم و اینجوری نیست که همشون به یک جنایتی ختم میشن. اما دوست دارم نظر شما رو راجع به سیستم قضایی ایسلند بدونم. شما راجع به سیستم قضایی ایسلند چی فکر میکنید؟ مدل حکم هایی که بهش دادن به نظرتون عادلانه بود؟ حتما توی کامنت ها بیایید برام بنویسید. مثل همیشه کامنت هاتون رو خیلی دوست دارم و همه رو میخونم. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید چون لایک شما کمک میکنه که ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. خیلی مراقب خودتون باشید. به زودی با یه ویدیوی دیگه برمیگردم.